سلام. این ویدیو درباره تغییرات جدید یوتیوب فارسی، نکات بسیار بسیار مهمی که اگر اونها رو ندونی و رعایت نکنی از این به بعد ممکنه به خاطرش کپی رایت استرایک بگیری و یا حتی با خطر بسته شدن کانالت مواجه بشی. پس اگر میخوای بر روی این پلتفرم تولید محتوا کنی، دونستن این نکات خیلی خیلی ضروریه. من بیشتر از 100 تا ویدیو بلند توی کانالم منتشر کردم. به جرئت میگم این یکی از مهمترین ویدیوهاییه که تا الان ساختم و تو کانالم منتشر میکنم. این ویدیو رو من استثناً در 2 بخش خدمتتون ارائه میکنم. بخش اول مربوط میشه به این تغییرات و نکاتی که باید از این به بعد خیلی خیلی بهش دقت بکنید تا خدای نکرده به مشکل بر نخورید، و بخش دومش رو در رابطه با یکی از بچهای اعضای کانالم که حدوداً 3-4 هفته پیش به خاطر عدم رعایت همین نکات به مشکل برخورد، کپی رایت استرایک دومش رو گرفت و هر لحظه ممکن بود استرایک سوم رو بگیره و کانالش رو از دست بده. در اون باره صحبت می‌کنم که اگر خدای نکرده چه مشکلی هم بخواد براتون پیش بیاد چطور میتونید باش مقابله بکنید. البته اگر عضو کانال من باشید بنده به طور رایگان شما رو ساپورت می‌کنم و تو این مسیر کمکتون میکنم. البته امیدوارم هیچ وقت نیاز نداشته باشید. من امیر مصلحت هستم و به کانال لاکس ایدیاز خیلی خیلی خوش اومدین. حدوداً هفته پیش بود یک ویدیو تو کانالم منتشر کردم درباره اینکه چطور موقع آپلود ویدیو تو یوتیوب تنها با چند کلیک ساده برای ویدیوهامون زیرنویس فارسی بذاریم. این ویدیو رو میگم این یه قابلیت جدیدی بودش که یوتیوب اضافه کرده بود برای فارسی زبانان. تا قبل از اون ما نداشتیم این گزینه رو و این شانس رو. همون جایی که ما زیرنویس فارسی رو اضافه می‌کنیم یه گزینه اد لنگویج داره. اگر اونو بزنیم، مثلا زبان انگلیسی رو انتخاب کنیم، بعد روی گزینه اوتو ترنسلیت بزنیم، در ظرف 2-3 ثانیه زبان فارسی رو، زیرنویس فارسی رو تبدیل می‌کنه مثلا به زیرنویس انگلیسی یا هر زبانی که انتخاب کردیم. این معنیش چیه؟ ببینید تا حدوداً 4-5 هفته پیش یوتیوب زبان فارسی رو متوجه نمی‌شد. در واقع کاری که یا چالشی که بچه‌ها یوتیوبرهای فارسی داشتن این بودش که یوتیوب میومد فریم به فریم ویدیوهاشون رو چک میکرد. مثلا برای موزیک پس زمینتون کپی رایت بهتون میداد موقع آپلود ویدیو. خیلی وقتا هم چند ساعت بعد از اینکه شما آپلود بکنید و منتشر بکنید یوتیوب براتون یه ایمیل میفرستاد که مثلا این موزیکتون کپی رایت داره و باید این رو درستش بکنید یا حذفش بکنید یا هر چیز دیگه‌ای، که خیلی هم طبیعی است و خیلی این اتفاق میافتاد. در واقع یوتیوب میاد ویدیو شما رو فریم به فریم چک میکنه. مثلا این میکروفونی که الان من دارم ازش استفاده میکنم دقیقاً موقع آپلود ویدیو میدونه که این چی هست و چه برندی است و چطور من دارم استفاده میکنم. یعنی از نظر کپی رایت اینقدر حساس بود، اما زبان ما رو متوجه نمیشد. الان با اضافه شدن این قابلیت جدید یوتیوب زبان فارسی رو هم به راحتی متوجه میشه. خب این چه ارتباطی داره به کپی رایت گرفتن یا خدای نکرده بسته شدن کانال شما؟ خیلی مهمه. یک سری قوانین سفت و سخت داره یوتیوب که باید شما به عنوان یک تولید کننده محتوا در یوتیوب اینها رو حتما بخونید و رعایت بکنید. اگر رعایت نکنید واقعا تعارف نداره. کپی رایت میزه بعد از 3 تا استراک کانال رو هم میبنده و معمولا هم دیگه کانال بر نمیگرده. الان اتفاقی که افتاده، مثلا اگر در ویدیوهاتون از الفاظ رکیک استفاده بکنید این مغایر با قوانین یوتیوب هست و کپی رایت استرایک بهتون میده. حالا ممکنه شما بگید خب ما که استفاده نمی‌کنیم پس چرا باید نگران این تغییر جدید باشیم؟ ببینید بحث نگرانی نیستش، بس اینکه باید بدونیم و رعایت بکنیم که به مشکل نخوریم. منم میدونم شما در ویدیوهاتون از الفاظ رکیک استفاده نمی‌کنید، اما تمام این مسئله به همین یک گزینه ختم نمیشه. موارد دیگه هست، مثلا آموزش، مواردی که خلاف مقررات یوتیوب هست. مثلا چی؟ مثلا طریقه نصب نرم افزارهای قفل شکسته که الان ما میبینیم تو ایران خیلی استفاده میکنن. خب این خلاف مقررات یوتیوب هستش و اگر شما الان بیاید آموزش بدید که چطور میتونید یک نرم افزار قفل شکسته رو روی سیستمتون نصب کنید یا اینکه از کجا این رو تهیه بکنید، خیلی سریع کپی رایت استرایک رو میگیرید. این یکی از موارد است. من چند تا نکته رو پشت سر هم براتون خیلی سریع میگم که وقت ویدیومون هم طولانی نشه تا بدونید که چه مواردی میتونه خدای نکرده براتون دردسرساز بشه. نکته بعدی که میتونه این هم کپی رایت بگیره مثلا ترویج خشونت هست، خشونت خانگی، کودک آزاری. اینها مواردی که موقع ویدیو ساختن باید، ممکنه حتی شما موضوع ویدیوتون در این رابطه نباشه اما تو اون جمله وقتی در رابطه با این موارد استفاده میکنید خیلی خیلی باید دقت بکنید، خیلی باید حساس باشید که از جملاتی استفاده نکنید که
این جملات معنیش کودک آزاری باشه، معنیش خشونت خانگی باشه یا ترویج خشونت حتی باشه، اینها مواردی که خیلی راحت کپی رایت استرایک رو میتونه یوتیوب برای شما بفرسته و رو کانالتون بذاره. نکته بعدی استفاده از کلماتیه که مغایر قوانین یوتیوب. من حتما بهتون پیشنهاد میکنم برید و قوانین یوتیوب رو بخونید. من لینکش رو حتما براتون میذارم تو قسمت توضیحات این ویدیو. حتما بعد از تماشای ویدیو برید اونها رو بخونید و مطمئن بشید که تمام قوانین رو به خوبی میدونید، چون واقعا یوتیوب تعارف نداره و خیلی سریع استرایک رو اگر ببینه جایی این قوانین نقض شده رو میده. یه سری کلمات هست که یوتیوب به اونها در واقع حساس داره، مثل جنگ، مثل خون. اینا خیلی مهمه که شما اگر تو ویدیوتون، حالا ممکنه شما اصلا یک ویدیو آموزش پزشکی داشته باشید، باید دقت بکنید چون دیگه زبان فارسی رو میفهمه یوتیوب. باید دقت بکنید که در کجای جمله، کجای کلمه این رو ازش استفاده میکنید این کلمه رو و معنی اون جمله یه وقت به سمت خشونت و جنگ پیچ نره. نکته بعدی که باید خیلی دقت بکنید و در این زمینه باز هم میتونه مشکل ساز باشه اینه که دقت بکنید توی ویدیوهاتون آموزش های ممنوعه نداشته باشید، مثلا ترویج ابتذال یا اعتیاد، آموزش های از این دست. حالا نه اینکه شما خدا نکرده اینها رو تو اون ویدیوهاتون آموزش بدید، ولی اگر ویدیوتون هم آموزشی هست حتما براش سناریو بنویسید و مطمئن بشید که حتی متنی رو که شما جلوی دوربین میگین مغایرتی نداره با در واقع قوانین یوتیوب. خیلی خیلی مهمه و باید واقعا اینها رو دقت بکنید. یوتیوب دیگه زبان فارسی رو میفهمه و دقیقاً همونطور که روی موزیک پس زمینه ما قبلا نظارت میکرد، روی تصویر ما نظارت میکرد، قطعاً روی کلمات و الفاظ و جملات ما هم دیگه دقت میکنه و اگر قوانین رو زیر پا بذاریم قطعاً کپی رایت استرایک رو دریافت میکنیم. خیلی کانالا بودن، مثلا کانالای گیمینگ و من کانالای میدیدم رسما دارن الفاظ رکیک تو ویدیوهاشون استفاده میکنن. دیگه دورش تموم شد. الان اونها با مشکل جدی برخوردارن و واقعا باید تغییر رویه بدن. اگر ندن بدون تعارف خیلی سریع کانالشون رو میبنده. نکته بعدی عدم رعایت قوانین یوتیوب هستش که ما ملزم به رعایت اونها هستیم. مثلا موقع آپلود ویدیو اگر شما ویدیویی رو دارید آپلود میکنید که مثبت 18 سال هست، یه گزینه است که باید تیکش رو بزنید. معمولا اگر این تیک رو نمیزدن یوتیوب متوجه نمیشد. خب الان زبان ویدیو رو میدونه، فارسی رو بلده. اگر ویدیوتون تولید محتواتون ولو آموزشی برای افراد بالای 18 سال هست حتما تیکش رو فعال بکنید. در غیر این صورت شک نکنید باهاتون برخورد میکنه، بهتون اخطار میده و ممکنه باعث دردسر شما هم بشه. نکته بسیار مهم دیگه اینه که یوتیوب خیلی حساس برای مسائل کپی رایت، پس باید دقت بکنید. حتما در ویدیوهاتون کپی رایت رو رعایت بکنید و هیچ وقت سعی کنید این رو نقض نکنید، رفرنس ندید. من قبلا تو چند تا ویدیو دیدم که مثلا میومد آموزش میداد، خب میگفت خب من الان چون نمیتونم تو یوتیوب مثلا آموزش بدم که چطور میتونیم از یوتیوب دانلود بکنیم، خب برید کانال تلگرام من، مثلا از اونجا من بهتون آموزش میدم. الان اینها رو دیگه قشنگ متوجه میشه و میفهمه. خیلی دقت بکنید، این نکته خیلی مهمه. من لینکش رو میذارم براتون تو قسمت توضیحات این ویدیو، حتما اونها رو هم بخونید و مطمئن بشید که تمام این موارد رو میدونید. اما بخش دوم ویدیومون که از نظر اهمیت موضوعی واقعا از بخش اول اگر بیشتر نباشه کم نداره، این که اگر خدای نکرده براتون مسئله پیش اومد و کپی رایت استرایک گرفت کانالتون، اون موقع شما چطور میتونید و چه اقدامی میتونید انجام بدید؟ چطور میتونید این مشکل رو رفع بکنید یا باهاش مدارا بکنید تا این مسئلهتون رفع بشه؟ مشکلی که برای یکی از بچهای اعضای کانال من پیش اومد و من معمولا چون بچه‌ای که عضو کانال هستن رو همیشه سعی میکنم پشتیبانی فنیشون بکنم، ساپورتشون بکنم. به من که اطلاع داد، من چون در شهر ملبورن زندگی میکنم، حدودا ساعت 11 شب من بود تا ساعت 5 صبح طول کشید و من این مشکل رو براش رفع کردم. نکته در واقع بد ماجرا این بودش که ببینید شما 3 تا کپی رایت استرایک بگیرید کانالتون از بین میره. یک نفر اگر 3 تا استرایک بگیره کانالش رو از دست میده. اما واقعیت مسئله اینه که شما باید در نظر بگیرید که فقط یه دونه استرایک میتونید بگیرید. چرا؟ اما قبل از اینکه مشکلی که برای این دوستمون پیش اومد رو بخوام براتون بگم، اگر از این سبک ویدیوهای من خوشتون میاد، کانال رو تا این لحظه سابسکرایب ندارید، خوشحالم میکنید دکمه سابسکرایب رو بزنید و اگر ویدیو مورد پسندتون بوده، براتون مفید بوده، لطفاً ویدیو رو لایک بکنید. این کارتون باعث میشه این ویدیو در معرض دید افراد بیشتری قرار بگیره. اما مشکلی که برای این دوستمون از بچهای اعضای کانالمون به وجود اومده بود این بودش که وقتی که به من اطلاع داد
دومین استراک رو کانالش گرفته بود. من کانالش رو بررسی کردم، دیدم کپی رایت استراک اول رو زمانی گرفته بود که مثلا یک ویدیو رو 2 هفته پیش به عنوان مثال میگم توی کانالش منتشر کرده. کپی رایت استراک دوم رو برای یه ویدیویی گرفته بود که 1 ماه قبلش منتشر کرده بود. اینه که میگم اصلا روی اینکه مثلا 3 تا استراک میتونه کانال بگیره نمیشه حساب کرد، چون هر لحظه ممکن بود استراک سوم رو مثلا برای یک ویدیویی که 3 ماه قبلتر این برداشته بود و آپلود کرده بود بگیره و کار کانالش تموم بود. خیلی راحت. به من که اطلاعات حدودا ساعت 11 شب بود، من در ملبورن زندگی میکنم به وقت استرالیا. من به محض اینکه متوجه شدم شروع کردم ارتباط گرفتم با یوتیوب، شروع کردم به اون بخش لایو چتش و ایمیل ها، هر دو رو در دست گرفتیم. خلاصه من از ساعت 11 شب تا نزدیک 5:30-6 صبح درگیر این مسئله بودم تا تونستم استراک دومو برطرف بکنم و دلایل واقعا قانع کننده بود. خیلی چونه زنی بودش، واقعا چیز ساده نیست، خیلی به ندرت پیش میاد بتونی استراک رو حذفش بکنی. پس خیلی دقت بکنید و امیدوارم واقعا براتون پیش نیاد، اما همیشه این رو بدونید، چون تا به امروز به این صورت نبوده. الان 1.5 ماه حدوداً 1 ماه هستش که یوتیوب زبان فارسی رو میفهمه. پس قوانین رو یک بار دیگه بخونیم، در کار تولید محتوامون به کار بگیریم، دقت بکنیم به جملات، به کلمات، تک تک کلمات، فریم به فریم ویدیومون چک میشه. پس برای اینکه براتون مشکلی پیش نیاد مطمئن بشید این قوانین رو میدونید و از این بابت مشکلی ندارید. من آرزو میکنم که هیچ وقت از این بابت مشکلی نداشته باشید و همینطور که تا الان این مسیر رو به خوبی طی کردید همچنان در مسیر موفقیت باشید. اما واقعا نکات مهمیه، باید بدونید که فریم به فریم ویدیوتون چک میشه، فریم به فریم صداتون چک میشه، کلمات شما دونه بدونه از طریق یوتیوب چک میشه و خیلی حائز اهمیت رعایت قوانین یوتیوب. اما برای اینکه بخوای رشد بهتری هم کانالت داشته باشی، یه سری موارد هست که دونستن اونها هم واقعا ضروریه و میتونه به رشد کانالت ضربه بزنه. من در اینجا به یک ویدیو پیشنهاد میکنم، با تماشای این ویدیو میتونید با این موارد هم آشنا بشید. خیلی ممنونم از شما.